امشب در 24 انتقاد سناتورهای آمریکایی از سیاست منفعل بایدن در قبال ایران. مشاور سابق کاخ سفید گفته آمریکا باید پیامی قاطع به تهران بده. تلاش تازه آمریکا برای عادی‌سازی روابط بین عربستان سعودی و اسرائیل. آکسیوس نوشته کاخ سفید به دنبال برقراری روابط عادی بین دو کشور تا پایان سال میلادی. گروه‌های نیابتی ایران همچنان پرقدرت حتی با وجود تلاش‌های اسرائیل. اکونومیست میگه شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی گاهی ساز مخالف با تهران میزنند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با گذشت 2 روز از جلسه محرمانه دولت با سنای آمریکا بر سر ایران و بیخبری از سرنوشت مذاکرات احیای برجام، دنیس راس دیپلمات پیشین آمریکایی و مشاور سابق کاخ سفید گفته جمهوری اسلامی به اندازه‌ای که لازمه از واشنگتن نمیترسه و ایالات متحده با پیامی قاطع باید به تهران برای بلندپروازی‌هاش هشدار بده. سناتور تیم کین از حزب دموکرات هم در مصاحبه‌ای گفته که جلسه محرمانه اخیر دولت بایدن با سنا حرف تازه‌ای نداشته و از استراتژی جدید دولت بایدن نسبت به رفتارهای جمهوری اسلامی ابراز بی‌اطلاعی کرده. 3 سناتور جمهوری‌خواه تیم اسکات، جاش هالی و جان کندی هم در گفتگو با آرش علایی خبرنگار ایران اینترنشنال از انفعال سیاست‌های دولت بایدن در قبال ایران انتقاد کردند. خود آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، بیشتر به ما بگو که این سناتورها چه گفتن به تو؟ ببین، به نظر میآید که بعد از این 1-2 روزی که الان گذشته است، اون روزی که این جلسه محرمانه اتفاق افتاد و ما هم اونجا حضور داشتیم، سناتورهای جمهوری خواه بیشتر میومدن با مطبوعات صحبت بکنن، حداقل جلوی دوربین، اونجایی که اجازه داشت دوربین ما اونجا دوربینمون رو بکاریم. من دیدم آقای سناتور تیم کین از حزب دموکرات داشت صحبت میکرد با نشریه جویش اینسایدر، یه خورده اون طرفتر از ما، اما هیچ کدوم از دموکرات ها وقتی رد میشدن و ما ازشون میخواستیم که بیان و راجع به این جلسه صحبت کنن یا اطلاعات جدیدی بدن، هیچ کدومشون حاضر نشدن. نه تنها با ما، با نیویورک تایمز، واشنگتن پست و دیگر خبرنگارانی که اونجا بودن و سوال داشتن در مورد ایران صحبت کنن. حالا این مقاله‌ای که منتشر شده است و نقل قولی که از سناتور تیم کین وجود داره که سناتور تیم کین، شما باید بدونید چه شخصیتی است. یکی از اعضای اصلی کمیته مرکزی حزب دموکرات، کسی بود که در انتخابات سال 2016 قرار بود اگر خانم هیلاری کلینتون رئیس جمهور میشد، ایشون میشد معاون خانم کلینتون و آدم میانه رویی است. در ضمن در کمیته روابط خارجی سنا هم هست و یکی از اعضای اصلی این کمیته است. وقتی سناتور تیم کین بیاید بگوید که هیچ آپدیت جدیدی وجود نداشته، هیچ بروزرسانی نبوده، به نظر نمیاد که دولت بایدن استراتژی جدیدی در قبال ایران داشته باشد، یعنی دولت بایدن از حمایت حتی حزب خودش برخوردار نیست، برای اینکه حتی اگر بخواد در مذاکرات با اتمی با ایران مانوری نشون بدهد. ما دیشب هم وقتی که در انستیتوی بین‌المللی جمهوری خواهان دیشب به وقت واشنگتن اینجا بودیم و در یک مراسم بزرگداشت سالیانه‌ای که در مورد افرادی که کمک میکنن به پاسداشت دموکراسی و جایزه امسال داده شد به زنان ایرانی، وقتی اونجا من بودم دیشب، سناتور دن سالیوان از ایالت آلاسکا هم صحبت کرد، یه تیکه کوتاه هم صحبت کرد راجع به جلسه محرمانه 2 روز پیش و ایشون گفت اطلاعاتی که در این جلسه گرفته مربوط بوده بیشتر به وضعیت زنان در ایران. یعنی حتی به نظر میاد فرداد کل این جلسه حتی اگر در مورد ایران هم بوده است، در مورد فقط توافق اتمی نبوده است. طبق اون چیزی که به ما گفت سناتور دن سالیوان اونجا، به نظر میاد بخش‌هایش به خیزش انقلابی مردم ایران برمیگشته و دولت بایدن فقط در واقع داشته یک بروزرسانی انجام میداده برای سناتورها بدونی که بخواد طرح جدیدی رو داشته باشه. صحبت‌های دنیس راس هم که شما میشنوید در این زمینه، بارها مقامات دیگر در حزب دموکرات، دیپلمات‌های سابق این حرف رو تکرار کردن، گفتن تا زور بالای سر جمهوری اسلامی نباشد این رژیم حاضر نیست که از خودش نرمش نشون بده. دولت بایدن باید سعی کنه سفت‌تر با جمهوری اسلامی برخورد کنه یا حداقل تهدید نظامی رو بر سر جمهوری اسلامی نگه داره. ممنونم از تو آرش علایی خبرنگار ما در کنگره آمریکا. همطور که آرش اشاره کرد، علیرغم جلسه مخفیانه 2 روز پیش در سنای آمریکا، هنوز سردرگمی‌های زیادی در مورد رویکرد دولت بایدن در قبال برنامه هسته‌ای
ایران وجود داره. علی واعظ، مدیر گروه ایران در پروژه بین‌المللی بحران، از واشنگتن با ماست. آقای واعظ، چقدر موافق این موضوع هستید که یک سردرگمی الان در دولت بایدن وجود داره برای اینکه چه باید بکنن با برنامه هسته ایران؟ ببینید، فکر نمی‌کنم سردرگمی باشه، ولی واقعیت این هست که همونطور که می‌دونید مخالفت بسیار زیادی در واشنگتن در هر دو حزب وجود داشت برای اینکه با ایران مذاکره‌ای صورت بگیره بعد از خیزش مهسا، و امروز همان کسانی که مخالف مذاکره بودند از دولت بایدن طلبکار یک در واقع راهبرد هستند که بدون مذاکره عملاً راه به جایی نخواهد برد، برای اینکه خب مسلم همونطور که میدونید دولت آمریکا از دوره آقای ترامپ نهایت استفاده‌ای که میتونست از تحریم‌ها بکنه رو کرده و امروز واقعاً شاید تحریم‌ها دیگه کارایی چندان بیشتری نداشته باشند و کسانی هم که در واقع دنبال استفاده از اهرم نظامی هستند هم در شرایطی که به هر حال جمهوری اسلامی میداند که غرب اولویت نخستش اوکراین هست و بعد از اون هم نگرانی هایی که نسبت به تایوان داره، فکر نمی کنم چندان مؤثر باشه. بنابراین یه مقدار زیادی از شرایط بنبست فعلی که درش قرار داریم نتیجه عملکرد همین کسانی هست که امروز ازش ایراد میگیریم. همین بحران‌های بین‌المللی دیگری که بهش اشاره کردید مثل اوکراین و موضوع چین شاید باعث شده که کسی مثل دنیس راس بگه تهران اونقدر که باید از واشنگتن نمیترسه. چطور ارزیابی میکنید حرفای او رو؟ آقای فرهزاد، آقای دراس تقریبا این مقاله رو 3-4 ماهی یک بار منتشر میکنن. در 3-4 سال گذشته حرفی غیر از این نزدند که در واقع خواستار این هستند که آمریکا سلاحایی رو که اسرائیل لازم داره برای اینکه بتونه به صورت یک جانبه و بدون هماهنگی با آمریکا به ایران حمله بکنن رو در اختیار اسرائیل بگذارند و این پیشنهاد ایشون حتی در دوره آقای ترامپ خریداری نداشت، برای اینکه آمریکا ترجیح میده که خودش بتونه در این زمینه که نهایتاً امنیت ملی آمریکا رو درگیر خودش میکنه مستقیما وارد عمل بشه و نه اینکه اسرائیل رو در این زمینه در جایگاه تصمیم گیری قرار بده. از نمایندگان مختلف در کنگره آمریکا میشنویم، بعضی از کسانی که نزدیک هستن به کاخ سفید، که احتمال این وجود داره که دولت بایدن بسیاری از موضوعات مربوط به ایران رو، هم بحث هسته‌ای و هم حتی شاید آزادسازی شهروندان آمریکایی در ایران رو، به بعد از انتخابات موکول کرده باشه. چقدر این رو محتمل می‌بینید؟ بله، ببینید، شکی درش نیست که هزینه هر گونه در واقع تعامل با ایران در شرایط فعلی برای دولت بایدن عملاً به نظر من غیر قابل پذیرش هست. یعنی در نظر بگیرید که احیای برجام به هر حال نیازمند این هست که کنگره توافق رو مورد بررسی قرار بده و در زمانی که آقای بایدن کمپین انتخاباتی خودش رو کلید زده، وارد شدن به یک چنین بحث جنجال برانگیزی به گمان من غیر قابل تصور هست تا بعد از انتخابات. مشکل اصلی که به گمان من در راهبرد دولت بایدن وجود داره این هست که حتی اگر شرایط فعلی، یعنی شرایط نتوافق و نبحران، قابل دوام باشه تا ژانویه 2025، خب در اون شرایط ایران برنامه هسته‌ایش همچنان پیش رفته و 2 برابر اهرم‌های مذاکراتی که در سال 2015 در دست داشت رو در اختیار خودش خواهد داشت و بنابراین اگر آمریکا به دنبال یک توافق طولانی‌تر و مستحکم‌تر هست، هزینه بسیار بالاتری هم در سال 2025 باید برای رسیدن به اون پرداخت بکنه و بنابراین این ایرادی است که به گمان من در درجه اول وارد هست به راهبرد دولت آقای بایدن. ولی در کوتاه مدت هم امکان بروز بحران‌های دیگه‌ای وجود داره. در نظر بگیرید که برای نخستین بار در دوره زمامداری آقای بایدن ماه گذشته یک آمریکایی در سوریه بین در درگیری‌هایی که گروه‌های شیعه طرفدار ایران با نیروهای آمریکایی داشتن کشته شد. همچنین در خلیج فارس دیدیم درگیری‌هایی که پیش اومده سر در واقع تسخیر تانکرها از هر دو طرف و بنابراین بین الان تا انتخابات 2024 در آمریکا هم این احتمال وجود داره که بحران‌هایی پیش بیاد که شرایط فعلی رو در واقع غیر قابل دوام بکنه. اگه بحران ویژه‌ای پیش نیاد مثل مواردی که بهش اشاره کردید، چقدر فکر می‌کنید این وضعیتی که نه پیش میره نه پس میره، وضعیت بین زمین و هوا، میتونه دوام پیدا بکنه؟
اگر بحرانی پیش نیاد، به گمان من دولت بایدن در واقع ترجیحش بر این هست که این شرایط رو حفظ بکنه. البته این منهای قضیه در واقع گروگان‌های آمریکایی در ایران هست، برای اینکه بالاخره اینها افرادی هستن که سرنوشتشون بستگی به چنین توافقی داره. اون رو من فکر می‌کنم دولت بایدن مایل هست دنبال بکنه و اون هم براش هزینه سیاسی خواهد داشت، ولی در این حال برنگرداندن آمریکایی‌ها و اونها رو در واقع در زندان‌های ایران رها کردن هم بدون هزینه سیاسی برای دولت بایدن نخواهد بود. ولی در غیر این صورت به گمان من دولت بایدن تنها چیزی که شاید بشه تصور کرد در کوتاه مدت یک توافق محدود و موقت هست، فقط برای اینکه از بحرانی شدن وضعیت جلوگیری کنه. ولی تا جایی که دیدیم ایران هیچ تمایلی به یک چنین توافقی نداره و بنابراین تنها فرمولی است که در واقع همین شرایط نه توافق نه بحران رو تا مشخص شدن تکلیف انتخابات ریاست جمهوری آینده آمریکا حفظ کرد. ممنونم از شما علی واعظ، مدیر گروه ایران در پروژه بین‌المللی بحران از واشنگتن با ما. نشریه اکونومیست میگه گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت ایران در خاورمیانه با وجود حملات و مقابله اسرائیل همچنان در منطقه قدرتمندند، هرچند همیشه هم با اهداف تهران همسو نیستند. در گزارش اکونومیست آمده که این گروه‌های شبه نظامی حالا بیش از پیش منافع مستقیم خودشون رو در نظر میگیرن، به طوری که حماس اخیراً عامدانه از رویارویی با اسرائیل خودداری میکنه و در مقابل به گفته اکونومیست اسرائیل هم در حملات اخیر به غزه مواضع حماس رو هدف قرار نداده. اکونومیست میگه این گروه‌های نیابتی به جای بالا بردن قدرت ژئوپلیتیکی ایران در مقاطع خودشون تبدیل به یک مانع بزرگ بر سر بلندپروازی‌های ایران در منطقه میشن. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، اینجا در استودیو با ماست. چقدر فکر می‌کنید که این که راه خودشون رو میرن افزایش پیدا کرده؟ چون در بسیاری موارد اینطوری است. حتی کشورهای متحد، مثلا متحدان آمریکا، همیشه همراه 100% که نیستن با آمریکا. چقدر فکر می‌کنید الان یک رویکرد جدیدی هست یا همون روالی است که همیشه بوده؟ این موضوعی که اکونومیست نمودش نوشته، من بارها حتی در برنامه شما هم در مورد صحبت کرده بودم که تاثیر ایران رو گروه‌های پروکسیش کم شده. دلایلش هم مختلفه. یکی از دلایل مهمش که بارها هم در مورد صحبت کردم، افزایش اون حس ناسیونالیسم رادیکالی که در خاورمیانه هست بین گروه‌های عربی، کشورهای عربی، مخصوصا در اعتراضات عراق دیدیم، در سوریه داریم می‌بینیم نزدیکتر شدن سوریه به کشورهای عربی هم داره این موضوع رو میگه. و موضوع دوم و موضوع مهمی که من اعتقاد دارم که فشارهای حداکثری آمریکا یا همون سانکشن‌ها، تحریم‌ها کار کرده، موضوع پول و موضوع این تحریم هاست. این موضوعات و موضوع این که وقتی ما در مورد پراکسی گروپ چیه؟ پراکسی گروپ اینه که تو به من پول بدی که من به منافع خودم برسم و همچنین تو به منافع، تا جایی که بتونم منافع تو رو تامین کنم. این روابط پراکسی گروپ با اربابان خودشونه. وقتی که اربابی نتونه اون پول رو بده، اون جمهوری اسلامی که الان قادر به پرداخت چنین پولی برای این پراکسی گروپ ها نیست، در نتیجه این روابط سرد خواهد شد تا این پراکسی گروپ دنبال یک منبع دیگه‌ای برای این مواد، برای این حمایت مالی باشه. چیزی که الان در خاورمیانه می‌بینیم دقیقاً اینو به ما میگه. همون دو موردی که توضیح دادم، فقط ببینید در مورد همین حزب الله یا حماس که روابطش با عربستان که میدونیم چقدر تیره بوده، الان جدیداً سعی میکنه طرف عربستان بره و عربستان از حماس چی میخواد؟ 100% نمیخواد اینجا تنشی، جنگی شروع کنه. حزب الله رو دیدیم، حتی آخرین حملاتی که از جنوب حزب الله به اسرائیل به خاک اسرائیل شد، دیدیم که بهتونم گفتم انتظاری نداشته باشیم برای عربستان، چون قطری از این کارا کردن در گذشته، ولی سعودی‌ها کمتر شاید مثلا با گروه‌های مثل تفاوتش چیه؟ تفاوتش اینه که ما شاهد یک سیاست خارجی جدید عربستان در منطقه هستیم. سیاستی که از سال پیش شروع شده، سیاستی که من عربستان رو بین سه تا کشور قطب قدرت در منطقه، بین ترکیه و ایران و عربستان رو خیلی وقت برنده این رقابت قدرت در منطقه دیدم. چرا؟ چون سیاستش رو با جمع کردن دور هم کشورهای عربی بدون هیچ کشوری خارج از این جمع باشه جمع کرده و اون حس ناسیونالیسمی که دارم میگم قوی شده. این باعث میشه که کار عربستان آسان‌تر باشه.
گروهایی که الان مثلا انتظار همه کسایی که مثل ما داریم تحقیق می‌کنیم در مورد امنیت خاورمیانه اینه که گروه مثل حزب الله قدرتش در آینده خیلی بیشتر خواهد شد. چرا قدرت حزب الله هم عربه، هم اگه از ایدئولوژی هم استفاده کنه شیعه، جایگزین جمهوری اسلامی خواهد بود. حتی اینم باعث شده که حزب الله یک نوع استقلال عمل هم الان داره. حزب اللهی که در سوریه هم فرصت پیدا کرد با نیروهای روسیه کار کنه، از نظر اطلاعاتی، از نظر ترینینگ نظامی، یعنی اون چیزی که لازم دارم داره. ولی چطور میتونه این بالانس رو حفظ بکنه در شرایطی که از یه طرف زمزمه‌اش هست، آمریکایی‌ها دائم حرف از این میزنن که میخوان روابط عربستان و سعودی و اسرائیل رو عادی بکنن اگر بخواد با مهرهایی مثلا حماس و حزب الله بازی بکنه؟ روابطی که عادی خواهد شد لازم نیست که اعلام کنن مثل ابراهام که بگن توافقی صورت گرفته. فقط شما دقت کنید این ریل راه آهنی که از هند داره میاد به عربستان، به کشورهای عربی، بعداً به کجا میرسه؟ به اسرائیل میرسه. یعنی غیر مستقیم هم داره این توافق درست میکنه، اعلام هم نکنه دیگه. از این میدونیم روابط وجود داشته بین اسرائیل و عربستان، ولی روابط این چنین علنی اقتصادی وجود نداشته و به نظر من همینه که باعث میشه اداره بایدن بگه خب من موفق بودم در ایجاد روابط بین عربستان و اسرائیل و این ریل آهن و این اقتصادی که عربستان هدفشه. فراموش نکنیم، من اگه اشتباه نکنم یک سروی بود، یک از مردم عرب، من تمام کشور عربی، تو کشور عربستان کمتر مردمشون هستن که ضد افکار ضد اسرائیلی داشته باشن. این سروی ها، این انتخاباتی که سروی ها، این انتخابات نظرسنجی، مرسی، این نظرسنجی که صورت گرفته داره به ما میگه خب عربستان هم میدونه در جامعهش چه خبره. جامعه‌ای که بیشتر خواهان پیشرفت اقتصادی، بیشتر خواهان باز شدن جامعه است و سیاستش رو بر همون خواست مردم داره میذاره. اگه عربستان میدونست که جامعهش انقدر مخالف اسرائیل، مطمئنا اجازه نمیداد پروازهای بین اسرائیل و عربستان که از آسمان عربستان استفاده بشه برای پروازهای اسرائیل، هیچ وقت این اجازه رو نمیداد. ولی خودشون میدونن که در جامعهشون الان جامعه جوان، مخصوصا نسل جدید، نه تنها عربستان، کل خاورمیانه، وقتی من میگم این، ولی یک صدا نیستن دیگه. تو بازی‌های جام جهانی قطر یادتونه بسیاری از مصاحبه‌ها معمولا اتفاقا شهروندانی که منتقد بودن از حضور اسرائیل سعودی‌ها بودن. گرچه من چیزی که در مسابقات قطر دیدم، به نظر من هر کسی این برنامه رو گذاشت که این مسابقات جام جهانی در قطر بود، بزرگترین گل رو به قطر زد، چون کشور قطر سعی کرده بود با لابی‌هایی که داره اون چهره خودش رو مخفی کنه و اون جام جهانی باعث شد که چهره تندروی قطر بیشتر دیده بشه و این می‌دونید که بعداً راپورت‌های گرفتن کسایی که با لابی‌های قطر همکاری می‌کردن، راپورت‌هایی که اینها دستگیر شدن یا پول‌هایی که داده بودن به مقامات اروپایی و پارلمان‌ها، این همه کشف. ولی چیزی که در مطبوعات عربی یا مطبوعات اسلامی بول شد نسبت به اسرائیل چیزی نیست. وقتی که شما این سروی ها رو داری می‌بینید که بله، جامعه اون چیزی نیست که تو در موردش صحبت می‌کنی. تمام عرب‌ها مخالف بهتر شدن روابط با اسرائیل هستن. برای همینم هست در جمع به نظر من این پراکسی ها، گروه‌های میلیشیایی که ایران حمایت می‌کرد در عراق، در یمن، در لبنان، در سوریه، مخصوصا سوریه خیلی مهمه، اینه که قدرت ایران کم میشه. برای فاطمیون، زینبیون هم که ایران فرستاده بود تو سوریه و از اونها استفاده می‌کرد، چاره راهی که جمهوری اسلامی پیدا کرده داره استفاده می‌کنه اینه که اینها رو وارد ارتش سوریه کنه، شناسنامه سوری به اینها بده که در آینده از اینها استفاده کنه. ولی آیا چنین میلیشیاهایی، چنین گروه نظامی میتونن تا کماندر، تا فرمانده‌های نیروهای سوری برسن؟ خیلی سخته به نظر. برای همین هم از من انتظار کمتر شدن قدرت ایران در ایران و در منطقه دارم که یکی از نتایج همون ماکسیمم پرشر یا همون سانکشن ها هست. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، اینجا در استودیو با ما. روز اورشلیم در اسرائیل در حالی برگزار شده که تنش‌ها بین اسرائیل و فلسطینیان همچنان ادامه داره. پیشتر رئیس پلیس اسرائیل گفته بود جمهوری اسلامی ایران و حزب الله لبنان تلاش می‌کنند این مراسم رو در اورشلیم به درگیری بکشونند. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم در پیامی به حماس و جهاد اسلامی هشدار داده بود که اگر در این روز موشک پرتاب کنند با واکنش شدیدی روبرو میشن. جزئیات بیشتر در گزارش بابک اسحاقی. در میان حساسیت هایی که در اورشلیم و تمام اسرائیل در هفته های
اخیر برقرار هست و در اوج اون جنگی بود که بین اسرائیل و نوار غزه در 4-5 روز پیش انجام گرفت. امروز در اورشلیم، در شرق اورشلیم، جشن روز اورشلیم را یهودیان برگزار می‌کنند. روز اورشلیم به مناسبت یکپارچه شدن شهر اورشلیم در سال 1967، زمانی که ارتش اسرائیل توانست که شرق اورشلیم و مناطقی که در اونجا هم مسجد الاقصی و هم دیوار ندبه قرار دارن را تسخیر بکنه و یک نوع اتحادی بین غرب و شرق اورشلیم به وجود بیاره و یهودیان این روز را جشن میگیرند. اما همانطوری که در پشت سر من میتوانید ببینید، راهپیمایی که به عنوان راهپیمایی پرچم‌ها انجام میشه هر ساله، هزاران یهودی که بسیاری اونها راستگرا و مذهبی هستند از غرب اورشلیم به سوی شرق اورشلیم راهپیمایی میکنن و از طریق دروازه باب العمود وارد محله‌های عرب نشین میشن و از آنجا به سوی دیوار ندبه حرکت میکنن، آنچه که بسیار حساسیت زیادی را باعث میشه و جهاد اسلامی و بسیاری از شبکه‌های اجتماعی در داخل شرق اورشلیم سعی کردند که جوانان فلسطینی را برای مقابله با این تظاهر کنندگان به خیابان‌ها بیاورند. حتی جهاد اسلامی و حماس هم از نوار غزه تهدید کردند که امکان داره که به سوی اسرائیل موشک بیاندازند که با هشدار ارتش اسرائیل مواجه شدند که گفته بود که اگر موشک اندازی آغاز بشه اسرائیل به شدت پاسخ خواهد داد. در حال حاضر نوعی آرامش برقرار هست و هنوز برخوردی بین فلسطینیان و اسرائیلی ها انجام نشده، به جز چند تا بطری هایی که از سوی این راهپیمایان به سوی روزنامه نگاران عربی که در اینجا حضور دارن پرتاب شد که خیلی زود پلیس اسرائیل اونها را متفرق کرد. اما در اسرائیل گفته میشه که تنش ها همچنان هم در اینجا و هم در کرانه باختری ادامه خواهد داشت. بابک اسحاقی گزارش میداد از اورشلیم. اتفاقا تصاویر زنده هم داریم همین حالا از دیوار ندبه در اورشلیم. تقریبا ساعت 10:50 شب به وقت محلی هست. این یکی از مقدس‌ترین مکان‌های مذهبی در اسرائیل هست برای یهودیان. همکارم بابک اشاره کرد به نگرانی‌ها از پرتاب راکت و موشک از سمت مناطق فلسطینی، در واقع بیشتر نوار غزه به سمت اسرائیل، که این اتفاق هرچند نیفتاد اما گزارش‌هایی دال بر این هست که تعدادی از فلسطینیان در نوار غزه مواد آتش‌زا به سمت اسرائیل پرتاب کردند و در واکنش هم ارتش اسرائیل گاز اشک‌آور و گلوله به سمت تعدادی از معترضان در منطقه مرزی بین غزه و اسرائیل شلیک کرده. بسیاری از فلسطینی‌ها در اعتراض به این روز در نقاط مختلف اعتراض کردند، ولی همطور که می‌بینید فضا در اورشلیم، در شرق این شهر، در کنار دیوار ندبه، مقدس‌ترین مکان برای یهودیان در این شهر، آرامه. نشریه آکسیوس به نقل از 2 مقام دولت آمریکا نوشته کاخ سفید به دنبال معاهده صلح بین عربستان سعودی و اسرائیل در 6 ماه آینده است و این رو جک سالیوان در سفر هفته پیش به جده با محمد بن سلمان هم مطرح کرده. با این حال آکسیوس نوشته ولیعهد عربستان سعودی به مشاور امنیت ملی کاخ سفید گفته قصد نداره به سمت گرمتر شدن رابطه با اسرائیل گام اضافه‌ای برداره و در عوض دنبال روابط بیشتر از جمله همکاری نظامی قوی‌تر با آمریکاست. آمریکا بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل رو در جریان جزئیات دیدار جک سالیوان و بن سلمان قرار داده. آکسیوس نوشته در دولت آمریکا جمهوری‌خواهان از توافق بین عربستان سعودی و اسرائیل حمایت می‌کنند، اما بسیاری از دموکرات‌ها فقط در صورتی چنین توافقی رو می‌پذیرند که رئیس جمهوری دموکرات آمریکا اون رو انجام بده. منصور فرهنگ، تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، می‌بینید که در این دولت آقای بایدن اگر توافقی بین عربستان و اسرائیل صورت بگیره در همین دولت باشه یا احتمالاً به نظر شما سعودی‌ها منتظر خواهند موند تا دولت دیگری بیاد سر کار؟ من فکر نمی‌کنم که وجود یا عدم وجود یک دولت در آمریکا نقش محوری در روابط عربستان سعودی و اسرائیل بازی بکنه. در آمریکا در حزب دموکرات آمریکا عناصری هستند، خصوصا جوان‌ها، که از حقوق فلسطینیان و به طور کلی
حقوق بشر دفاع میکنن و از دولت دموکرات انتظار دارن که در برخورد دیپلماتیک و به طور کلی روابط دیپلماتیک با کشورهای خاورمیانه در رابطه با حقوق فلسطینیان و حقوق بشر بتونن به یارایی این رو به کار ببرن، اما اونا محدودن. اگر این منافع ملی آمریکا و مثل منافع ملی اسرائیل حکم میکنه که اینها بتونن با عربستان سعودی روابط عادی تجاری، اقتصادی و دیپلماتیک برقرار بکنن. ولی مسئله مشکل عربستان سعودی است. عربستان سعودی 3 شرط داره برای رسیدن به این هدف. یکی خرید تسلیحات مدرن از آمریکاست که سالهاست انتظارش دارن و آمریکا حاضر نیست که این تسلیحات به عربستان سعودی بفروشه به خاطر فشاری که اسرائیل بهش میاره. دوم اینکه عربستان علاقمنده که بتونه نیروی هسته‌ای و غنیسازی اورانیوم برای مقاصد صلح‌آمیز داشته باشه و در روابط بین‌المللی کشورهایی هستند که بخوان از این جهت نیازهای عربستان سعودی رو برآورده بکنن. و سوم مسئله فلسطینه که اگرچه امروز ایران بهترین خدمت رو به دست راستی‌های اسرائیل کرده و خطر ایران برای جوامع عرب و دولت‌های عرب خیلی مهمتر از مسئله فلسطین شده، ولی بسیار بسیار مشکله برای محمد بن سلمان که بخواد با اسرائیل روابط عادی دیپلماتیک و اقتصادی داشته باشه بدون اینکه از اسرائیل بخواد تعهدی راجع به حل مسئله فلسطین و یا پذیرش حق ملی به اصطلاح فلسطینی ها داشته باشه که اون هم در حال حاضر بسیار بسیار غیر محتمله، برای اینکه اون عناصر دست راستی که در دولت ائتلافی نتانیاهو قرار دارن اینها اصلا برای فلسطینی ها هیچ نوع حقوقی قائل نیستن و در واقع برای بعضی اخراج عناصر گروه های فلسطینی ها از چه مناطق اشغالی و چه در خود اسرائیل مواضعی دارن که مواضع بسیار دست راستیه. آیا دیپلماسی بتونه این مسائل حل بکنه؟ به نظر من در کوتاه مدت بسیار بعیده. حالا اشاره کردید که شاید دولت مستقر در واشنگتن خیلی تأثیری نداشته باشه، اما می‌دونیم که بالاخره روابط واشنگتن و ریاض هم الان گرمترین روابط نیست، نقاط اختلاف زیادی وجود داره. یادتون هست حتی در سفر آقای بایدن هم دستم ندادن، حالا بهانه کووید بود، ولی مواردی هستش که دو کشور با هم اختلاف دارن. رویکرد ایالات متحده در مقابل ایران دیدید که این توافق جدید رو هم چینی ها میانجیگری کردن. از این منظر هست که میپرسم چقدر فکر میکنید که ممکنه سعودی ها نخوان چنین امتیازی، چنین اعتباری رو به دولت بایدن بدن که بشه میانجیگر اصلاح و عادی شدن روابط دو کشور؟ نکته‌ای که شما مطرح میکنین مهمه، ولی مهمتر از اون اینه که معادلات قدرت در منطقه تغییر کرده. یعنی روسیه و چین که امروز روابط عادی با قالب کشور، چین که با تمام کشورهای منطقه روابط عادی داره، اینا هیچ نوع انگیزه ایدئولوژیک در سیاست خارجیشون وجود نداره. یعنی همون نکته‌ای که قبل از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی یا مائویسم، عربستان سعودی مثل دیگر کشورهای خاورمیانه نگران اون مسئله بودن، ولی امروز به هیچ وجه اونطور نیست. یعنی بسیاری از نیازهایی که از نظر اقتصادی عربستان سعودی داشته امروز از طرف چین و از طرف روسیه هم میتونه مورد بررسی قرار بگیره، خصوصا در رابطه با بازار نفت که چین یکی از مشتریای بزرگ عربستان سعودیه و بین چین و روسیه هم توافق و همکاری‌های وجود داره در رابطه با نگه داشتن قیمت نفت در سطحی که برای آمریکا و جهان غرب مسئله سازه. این صحیحه که بایدن تحت تأثیر افکار عمومی آمریکا بعد از کشته شدن به اصطلاح قتل قاشقچی در اون جنایاتی که در ترکیه کردن، افکار عمومی در آمریکا و به طور کلی در حزب دموکرات آمریکا سخت منتقد به اصطلاح عربستان سعودی شد و تحت تاثیر افکار عمومی بایدن موضعی گرفت و عربستان سعودی رو به اصطلاح انتقادات شدیدی ازش، ولی اون تغییر کرد. بایدن رفت به عربستان سعودی
و تلاش این که بخوان روابط رو عادی بکنن هم وجود. توجه داشته باشیم که به طور کلی دفاع از حقوق بشر هیچ وقت جنبه کاربردی برای هیچ یک از کشورهای غربی نداره، جنبه تاکتیکی داره ولی جنبه کاربردی نداره. امروز عربستان سعودی خصوصا محمد بن سلمان که امروز به اصطلاح هم ولیعهد و هم نخست وزیر و منتقدین خودش رو هم به طور کلی حذف کرده از حریم قدرت، اون سخت علاقه‌منده که بخواد اون استقلالی که عربستان سعودی هیچ وقت در سیاست خارجیش نداشته امروز نهادینه بکنه و آمریکا هم با این واقعیت آشناست. بنابراین تغییر معادلات قدرت و اهمیت رو به گسترش چین در منطقه خاورمیانه برای آمریکا مسائلی درست کرده که اون عربستان سعودی امروز عربستان سعودی گذشته نیست. ممنونم از شما. منصور فرهنگ، تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک. متشکرم. روزنامه هارتز با استناد به آمارهای شرکت‌های ردیابی نفتکش‌ها از جمله تانکر ترکرز نوشته جمهوری اسلامی در 6 ماه گذشته دست کم 17 محموله نفتی به ارزش 1 میلیارد دلار رو با 8 کشتی مختلف به سوریه ارسال کرده. هارتز میگه نفتکش‌های جمهوری اسلامی برای مخفی ماندن مسیرشون از شرکت‌های ردیابی دریایی سیستم ارسال سیگنالشون رو خاموش میکنن. برای همین به کشتی‌های ارواح مشهور شدن. به گزارش این نشریه، اسرائیل به دلیل حملات اسرائیل به این نفتکش و خاموش بودن سیگنال این کشتی‌ها کارشناسان این نفتکش‌ها رو بمب ساعت زیست محیطی میدونن. مهدی مصلحی، کارشناس نفت و انرژی از لندن، با مساق مصلحی، همیشه میدونیم که بوده این شیوه‌های مختلفی که کشورهای مثل ایران استفاده میکنن برای دور زدن تحریم‌ها و رسوندن نفتشون به بازارهای مختلف، ولی به نظر میاد الان تبدیل به یک تجارت بسیار گسترده شده این کشتی‌های ارواح. با درود به شما و مردم ایران زمین. اجازه بدید که چند تا نکته رو توضیح بدم خدمتتون. اینکه ابتدا اینکه خود سوریه یه مقدار خیلی کمی نفت داره، حدوداً چیزی گفته میشه در گذشته چیزی در حدود 34,000 بشکه نفت در روز داشته که در حال حاضر به دلیل جنگ داخلی که داشته چیزی در حدود 24,000 تا 25,000 تا، در زمانی که میزان نیاز داخلیش چیزی حداقل 140,000 بشکه نفت در روز هستش. پس به همین صورت چیزی در حدود 120,000 بشکه نفت در روز کم داره. اینو جمهوری اسلامی آمده و این رو تامین میکنه. به چه صورت؟ به صورت اینکه 8 تا تانکر نفتی بسیار قدیمی داره که باریک هستن این تانکرها و خیلی زمان حکومت قبلی خریداری شده بود که اینها مخصوص تانکرهایی بودن که بتونن از کانال سوئز رد بشن و این تانکرها چون هر کشتی و تانکر بخواد از کانال سوئز رد بشه باید حتما سیستم راداریش روشن باشه که توی نوبتگیری قرار بگیره. اینها رد میشن از کانال سوئز و به محض اینکه رد میشن به سمت بین سوریه و قبرس که میخوان حرکت بکنن رادارشون رو خاموش میکنن. اونجا هستش که ببینید من شاید اگر هزاران نفر هستن که این اول تانکر رو نگاه میکنن از رو به من، به محض اینکه تانکری و کشتی اون سیستم رادارش رو خاموش میکنه اتفاقا بر حسب قضا هستش که همه شروع میکنن نگاه کردن که این داره میخواد چیکار بکنه. همه با سیستم‌های دوربین‌های ماهواره‌ای که هستش میتونن ببینن و اینا کاری هستش که از کانال سوئز به سمت بندر بنیاس در شمال سوریه میرن و اون رو تخلیه میکنن و توی مسیر هم چندین بار اسرائیل حرکت‌های نظامی رو اینها انجام داده. حتی اون لوله نفتی که بین اون بیرون هستش که تانکرها تخلیه می‌کردن به خود خاک سوریه رو، اینها رو چندین بار با زیردریایی زدن خرابش کردن. برای همین تانکرهای دیگه بزرگتری هستش که میان این تانکر رو میگیرن. حالا به دلیل اینکه این تانکرها قدیمی هستن اساساً مناسب برای کار تانکر به تانکر نیستن. برای همین واقعا این یک بمب ساعتی محیط زیستیه. یعنی هر لحظه ممکنه یک از این تانکرها واقعا نفتش رو بده به سطح دریا و واقعا یک ضایعه محیط زیستی بره. همون که شده تا بار یکی دو بار این انجام شده و یه بخشی از ساحل لاغر اسرائیل کاملا سیاه هستش به دلیل این لخته های نفتی که اونجا منتشر شده. اما من یک نکته رو در با این
گزارش میتونم بگم این که به هیچ عنوان من معتقدم که پولی دریافت نمیکنه. یعنی متاسفانه نفت مردم ایران به صورت نظری به دولت سوریه داده میشه و قبلا هم میخواستن همین کار رو برای حزب الله و لبنان بکنن که دولت لبنان این رو بهش تن نداد، ولی الان سوریه مدت هاست که داره این کار رو میکنه و اصولا متکی هستش به نفتی که از ایران داره قاچاق میشه و اینو هم میدونن. ولی حالا چرا مدیریت کاخ سفید در این مورد جلوگیری نمیکنه؟ این چیزی هستش که واقعا بعد از دولت امریکا پرسید، ولی اسرائیل میدونه این قضیه داره انجام میشه و مرتبا داره در مقابلش میسته. از اون طرف هم خب جمهوری اسلامی در تلافی این میاد تانکرهای و یا کشتی‌های تجاری اسرائیل رو یا مربوط به متعلق به بازرگانان اسرائیل رو میاد تو دریای عمان میاد بهش عملیات تلافی جویانه انجام بده. این درگیری که هستش به صورت غیر مستقیم واقعا یک همون بمب ساعتی محیط زیستی هستش که واقعا بایستی منتظرش بود در این مورد. ممنونم از شما. مهدی مصطفی، کارشناس نفت و انرژی از لندن با ما. ساعت پیش در سان فرانسیسکو جدیدترین جلسه دادگاه نیما مومنی متهم به قتل بابلی بنیانگذار برنامه کش اپ برگزار شد. در این جلسه دادگاه آقای مومنی اعلام بیگناهی کرد. وکیل او خارج از دادگاه گفته که این یک حادثه بوده و نیما مومنی در جریان درگیری می‌خواسته از خودش دفاع کنه. قاضی پرونده درخواست وثیقه برای آزادی موقت آقای مومنی رو رد کرده. نیما مومنی متهمه که ماه پیش بابلی رو با ضربات چاقو در سان فرانسیسکو به قتل رسونده. دادستان‌ها گفتن که پیش از قتل آقای لی با خزر مومنی خواهر کوچکتر نیما مومنی معاشرت داشته. نیلوفر منصوری همکارم از دادگاه قضایی سان فرانسیسکو با ماست. نیلوفر، چقدر الان روشن‌تر شده که چه اتفاقی اونجا در سان فرانسیسکو رخ داده؟ خب ببین فردا، چیزی که مشخصه اینه که خانم پاولا کنی یعنی وکیل مدافع نیما مومنی مدام میخواد که این جلسات رو به تعویق بندازه. هر دفعه با مدارک و ادله بیشتری میخواد دفاع کنه از نیما مومنی. طبیعی هم هست. کار این وکیل مدافع اینه که در واقع ادله تازه‌ای جور کنه برای قاضی دادگاه که بتونه ثابت بکنه که این یک تصادف بوده، یک اتفاق بوده. امروز دادستانی با مدارک جدیدی ظاهر شد. مدرکی که داشت این بودش که اون چاقوی آشپزخانه‌ای که در واقع با ضربات مکرر این چاقو بابلی به قتل رسیده و خون بابلی بر روی چاقو هست، بر دسته این چاقو دی ان ای آقای نیما مومنی یافت شده و همینطور این چاقو یکی از در واقع کلکشن ستی بوده که خانم خزر مومنی در آشپزخانه خودش داشته. در روی مارک این چاقو تونسته پلیس به این در واقع مدرک جدید دست پیدا بکنه. اما خب خانم کنی بر این باوره که حتی دی ان ای هم میتونه موضوع رو پیچیده بکنه. حتی دی ان ای آقای مومنی هم که روی این چاقو پیدا شده به خاطر این بوده که اون می‌خواسته از خودش دفاع بکنه. و داستان تازه‌ای که در واقع روایت تازه‌ای که وکیل مدافع عنوان کرد اینه که وقتی که در محل وقوع جنایت آقای بابلی و نیما مومنی با هم از خونه خزر مومنی در واقع رفتن به جنوب خلیج سان فرانسیسکو، اونجا برای این به اون محل رفتن که در واقع یه سرویس مسافربری اوبر منتظر آقای بابلی بوده. نیما مومنی بابلی رو اونجا پیاده کرده که اون بتونه از اون اوبر استفاده بکنه و بره و بعد نیما مومنی به خونه برگشته و پلیس 9 روز پس از قتل سراغ نیما مومنی رفته و در واقع در اون 9 روز اصلا سراغی از نیما مومنی نگرفته و همون شب وقوع جنایت سراغ اون نرفته که در واقع پرسجو بکنه، حتی با اینکه اون تکست مسیج خانم خزر مومنی رو هم پلیس دریافت کرده. در واقع امروز بیشتر به این مطالب پرداخته شد و یک مطلب مهمی که امروز از دیدگاه من در واقع مهم بود اینه که آقای نیما مومنی هنوز نتونسته شهروندی ایالات متحده رو کسب کنه. یعنی ایشون یک سیتیزن امریکا نیست. بعد از 26 سال زندگی در ایالات متحده ایشون هنوز سیتیزن نیست. حالا دلایل مختلفی وجود داره. خبرنگاران هم بسیار کنجکاو بودن. یکی از دلایلی که شهروند ایرانه، یعنی بله ایشون در واقع ایرانی امریکایی نیست. ایشون متولد مشهد، یک فرد ایرانی است که گرین کارت داره، در واقع کارت سبز امریکا رو داره، پرمننت رزیدنت امریکاست. هنوز شهروندی دائم رو کسب نکرده، با اینکه از 5-6 سالگی خب خانواده اینها مهاجرت کردن و در ایالات متحده در کالیفرنیا ساکن شدن. یکی از دلایلی که قرار وثیقه با قرار آزادی موقت دادستانی پرونده موافقت نکرد همین بود، به خاطر اینکه ایشون اگر با توجه به رفاه مالی و دست
دسترسی که به امکانات مالی داره، اگر یک پرواز سریع سوار شه از ایالات متحده خارج شه، تعقیب قضایی این پرونده خب خیلی پیچیده خواهد شد به دلیل اینکه شهروند ایالات متحده نیست. همین باعث شد که درخواست وکیل مدافع رد بشه. قاضی پرونده اعلام کرد که تا 17 جولای میتونن ادله مختلفی ارائه بدن، ولی از 17 ماه جولای به بعد هر آنچه که مدرک وجود داشته باشه قاضی با اون مدارک موجود تصمیم گیری خواهد کرد. محاکمه بعدی هم قراره که فردا از طریق همین مجتمع قضایی که پشت سر من میبینید منشی دادگاه قراره که اعلام بکنه که تاریخ دادرسی بعدی چه خواهد بود. ولی با توجه به زوایای مختلفی که این پرونده داره، از بعضی نظرها واقعا شبیه فیلم‌های سینمایی میمونه، چقدر احتمال داره که روند دادگاه هم بسیار طولانی بشه؟ ببینید فردا چیزی که وجود داره اینه که این دادگاه برای خبرنگاران خیلی قصهش جالب توجهه. من خبرنگارانی که امروز اینجا دیدم که در کنار حالا به قول معروف رسانه‌های محلی بودن، رسانه‌های فدرال بودن، رسانه‌های جهانی هم بودن، به غیر از رسانه‌های ایرانی که خب به خاطر ایرانی بودن این آقای نیما مومنی بسیار مورد توجهه. چیزی که جالبه اینه که در سان فرانسیسکو میزان جرم و جنایت اصولا خیلی بالاست. یکی از کانتی‌های کالیفرنیا است که بسیار جرم و جنایت درش زیاده، ولی این مسئله خاص چون میپردازه به اهالی فناوری و دنیای سیلیکون ولی و تکنولوژی. یکی از ثروتمندان آمریکا، از اهالی در واقع متمول دنیای فناوری، وقتی این اتفاق براشون میفته که تحصیل کرده هستن، متمول هستن، دسترسی به همه چیز دارن، یک بعد دیگه از سبک زندگی این افراد رو نشون میده. دقیقاً مثل سریال های مثلا شبکه نتفلیکس میمونه. یک بعد دیگه از زندگی کسانی نشون میده که در ظاهر بسیار موفق هستن، بسیار ثروتمند هستن، بسیار مورد توجه و موجه هستن، ولی یه همچین اتفاقاتی که میفته داستانش ممکنه در دادگاه‌های این چنینی طولانی‌تر بشه. همونجور که مثلا اگه خاطرت باشه اوجی سیمپسون هم یک همچین داستانی داشت، دادگاهش چندین سال به طول انجامید و مورد توجه بسیاری از رسانه‌ها قرار گرفته بود. ممنونم از تو نیلوفر منصوری، همکارم از روبروی دادگاه قضایی سان فرانسیسکو. قبل از پایان برنامه تصاویری زنده داریم از نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد درباره جنگ اوکراین. این نشست به درخواست نماینده روسیه در شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی ارسال سلاح از کشورهای غربی به اوکراین شکل گرفته. نماینده دائم بریتانیا رو در سازمان ملل متحد می‌بینید که داره در این جلسه صحبت می‌کنه. جلسات زیادی در شورای امنیت در یک سال و خورده گذشته بر این مورد بوده. این جلسه به درخواست فدراسیون روسیه اما شکل گرفته. ممنون که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با همین تصاویر زنده از شورای امنیت سازمان ملل متحد در نیویورک به پایان می‌بریم.